درود و عشق به خانمای گل. خوش اومدید به کانالم. مریدات انبافتنی. قرار آموزش بافت این کلاه ترند بسیار زیبا رو داشته باشیم که بهتون گفتم به چه صورت در آموزش بافته میشه و در هر سایزی میتونید ببافید. من از یک کلاف آلیز دیبا این مقدار برام موند، چون من کلاف رو نصف کردم و باید این کلاه رو دولا ببافیم. و اینکه اگر که همینجوری وارد پیجم شدی، کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشی. بریم با هم این کلاه رو ببافیم. خب بچه ها ببینید، برای بافت این کلاه نختون باید به این ضخامت باشه. من دارم از کاموای آلیز دیبا استفاده میکنم، چون نخش نازکه من دولا میکنم و از قلاب شماره 3.5 استفاده میکنم. میام یک حلقه جادویی میزنم و داخل این حلقه جادویی رو ما باید با 12 تا پایه بلند پر کنیم. این میشه 3 زنجیره معادل یک پایه بلند. 11 تا پایه دیگه باید ببافیم. 2 3 4 5 تا 12 تا. خب 12 تا پایه بلند رو بافتم. نخم رو میکشم، میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم، دوباره همینجا 3 تا زنجیره و داخل هر پایه رو من 2 تا میبافم، یعنی افزایش. یعنی 12 تای من در انتها تبدیل میشه به 24 تا پایه بلند. ببینید یه پایه دیگه میبافم، دوباره روی پایه بعد 2 تا، روی پایه بعد دوباره 2 تا. به همین ترتیب انجام میدم. به انتهای رج رسیدم، میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. دوباره این رج هم باز افزایش داریم. 3 تا زنجیره، میام همینجا دوباره یه پای بلند دیگه میبافم، دوباره داخل پایه بعدی 2 تا، پایه بعدی 2 تا. به همین ترتیب ادامه میدم. پایه های من تعدادش به 48 تا میرسه. به این شکل ادامه پیدا میکنم. خب به انتهای رج رسیدم، میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. حالا میام 1 2 3 تا زنجیر معادل یک پایه بلند، یه تک زنجیره هم فاصله. میام رو پایه بعدی و یک پایه بلند، یه تک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی، یک پایه بلند، یه تک زنجیره، دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره، پایه بعدی، پایه بلند، یه تک زنجیره، پایه بعدی، پایه بلند. به همین ترتیب تا انتها میبافم و دوباره چند رج من این بافت رو تکرار میکنم. دوباره میبافم، برمیگردم، این قسمت رو دوباره بهتون نشون میدم و بعد میگم چند رج این رو تکرار میکنم. خب ببینید دوستان، من 1 2 3 رج بافتم، چهارمی رج رو میبافم. ببینید دوباره پس میام 3 تا زنجیره، یه تک زنجیره، میرم رو پایه بعدی، دوباره یه تک زنجیره، میرم رو پایه بعدی، یه تک زنجیره، میرم رو پایه بعدی. ببینید 4 رج به این شکل من بافتم. 1 2 3، این میشه 4 رج. میبافم، بهتون میگم که به چه شکلی ادامه کار داده میشه. خب بچه ها یه چیزی اینجا بگم،
دور سر من 56. 56 رو تقسیم بر 3/14 میکنم میشه 17 و 83. یا 18 سانت میگیرم یا 17 سانت، ولی فکر کنم 17 بگیرم چون یه مقدار کیپ بشه بهتر هستش. پس یعنی من الان اینجا این 4 رجلی رو که بافتم، ببینید یه مقدار هم که بکشم به من 17 سانت بافتم رو میده. حالا میام تک زنجیره رو که زدم به 1 2 3 زنجیره بستم رو میزنم. پس در واقع من با این محاسبه‌ای که انجام دادم قطر این دایره برای من به دست میاد که سایز سر اون شخص دستم میاد که چقدره. حالا میام دوباره اینجا 1 2 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره برای فاصله. حالا 2 تا پایه بلند رو رد میکنم میام روی پایه بلند سوم. دوباره 1 2 3 4 5 6 و 2 تا پایه رد میکنم میام داخل پایه سوم. دوباره 1 2 3 4 5 6 و 2 تا پایه رها میام پایه سوم. دوباره 1 2 3 4 5 6 2 تا پایه رو رها میکنم میام پایه بلند سوم. به همین ترتیب ادامه میدم. رسیدم به انتهای کار. ببینید 2 تا پایه موند، 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. حالا در این رجل من باید پایه های کوتاه بافم. یه تک زنجیره همین روی این 3 زنجیره یک پایه کوتاه. 6 تا زنجیره زده بودم پس 6 تا پایه کوتاه باید ببافم. 1 2 3 4 5 6 میام روی پایه بلند یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 و میام روی پایه بلند پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 و روی پایه بلند یک پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید دوستان من بافت رو ادامه دادم. حالا میام به اولین پایه کوتاه یه بست میزنم. حالا از بین این 6 تا میام روی اولی یه بست، روی دومی یه بست، روی سومی بست و 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند، 2 تا زنجیره فاصله، همونجا دوباره یک پایه بلند میبافم به این شکل. 3 تا زنجیره میزنم میرم روی 6 تای بعدی، 1 2 میام روی سومی و دوباره یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره میزنم میام روی 6 تای بعدی، 1 2 میرم روی سومی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند به این شکل. دوباره میام 3 تا زنجیره میرم روی بعدی، 6 تای بعدی، 1 2 میرم روی سومی، یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره و ادامه کار و کار به این شکل در میاد. خب ببینید من تا انتها بافت رو انجام دادم. میام اینجا
3 تا زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام برم توی این فضای 2 زنجیره، پس یه بست میزنم، 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند، 1 پایه بلند دیگه هم میبافم. حالا 2 تا زنجیره میزنم، دوباره توی این فضا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم به این شکل. حالا میام یه تک زنجیره میزنم توی این فضای 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه و یه تک زنجیره. دوباره میرم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای که ویمون رو تشکیل داده، 2 تا پایه بلند میبافم. حالا 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند، یه تک زنجیره، 1 پایه کوتاه و دوباره یه تک زنجیره. خب من تا انتها بافتم، میام اینجا یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت یه پایه کوتاه، یه تک زنجیره و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. دوباره میخوام برسم این قسمت، پس اینجا هم یک بست میزنم و میام این قسمت یک بست. دوباره رج قبل تکرار میشه، 3 تا زنجیره، 1 پایه بلند دیگه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه داخلش به این شکل. یه تک زنجیره، میام رو پایه کوتاه، یه پایه کوتاه، یه تک زنجیره، دوباره میام این قسمت، 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. یه تک زنجیره، باز میام این قسمت، 1 پایه کوتاه، یه تک زنجیره و ادامه کار. پس این رج هم مثل رج قبل به همین شکل بافته میشه و کار من به این شکل در میاد. به انتهای رج رسیدم، میام این قسمت هم یه تک زنجیرم رو میزنم، میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم و کار به این شکل در میاد. حالا دوباره باید برم تو فضای 2 زنجیره، پس این قسمت هم یه بست میزنم، میام اینجا یه بست، همینجا یه تک زنجیره، میخوام پایه کوتاه ببافم، یه پایه کوتاه. حالا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میام تو این فضای 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه. در واقع دیگه این قسمت رو کاری ندارم. دوباره 1 2 3 4 5 میام اینجا 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 میام این قسمت 1 پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم، 5 تا زنجیرم رو میزنم، میام به این قسمت پایه کوتاه 1 بست میزنم، همینجا یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت و 1 پایه کوتاه میبافم. حالا داخل این 5 زنجیره 5 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 میام روی پایه کوتاه، 1 پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 و 5 دوباره این قسمت 1 پایه کوتاه روی فضای 5 زنجیره، دوباره 1 2 3 4 و 5. ببینید این قسمت 6 تا زنجیره بود، 6 تا پایه کوتاه، حالا اینجا 5 تا زنجیره، 5 تا پایه کوتاه. دوباره میام روی پایه کوتاه و ادامه کار به همین شکل. خب به انتهای رج رسیدم، میام به اولین پایه کوتاه 1 بست میزنم. همینجا میام 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند و یه تک زنجیره برای فاصله. این بار میام 1 خونه رها میکنم، میرم داخل بعدی، یعنی
مثل این قسمت نیستش که یه دونه پایه بلند می‌بافتیم یه تک زنجیره و دوباره همون پایه بعدی. میایم اینجا یه دونه فاصله میذاریم، دوباره یه تک زنجیره میزنم، یه خونه رها، میرم داخل پایه بعدی و یک پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یک پایه رها، میرم داخل پایه بعدی و پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره، یه پایه رها، داخل پایه بعدی. ببینید کار رو. دوباره یه تک زنجیره، یه پایه رها، داخل پایه بعدی. یه تک زنجیره، یه پایه رها، پایه بعدی. یه تک زنجیره، پایه بعدی رها، پایه بعد. به این شکل ادامه میدم. به انتهای کار رسیدم، یه تک زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. حالا همینجا دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه کوتاه. توی فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه. روی پایه بلند یک پایه کوتاه. دوباره روی تک زنجیره یک پایه کوتاه، روی پایه بلند یک پایه کوتاه. دوباره یک پایه کوتاه روی تک زنجیره، یک پایه بلند روی یک پایه کوتاه روی پایه بلند. به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. حالا شما هر چقدر دوست دارید ارتفاع کلاهتون باشه، این پایه بلند پایه کوتاه رو ادامه میدید. یعنی الان این که تموم شد، دوباره این قسمت یه پایه بلند، یه تک زنجیره، یه دونه پایه رها، داخل بعدی پایه بلند بافته میشه. پس ادامه به این شکل پیدا میکنه. به این شکل. خب به انتهای رج رسیدم، پایه کوتاه آخر رو هم زدم، میام به این قسمت یک بست میزنم. میخوام دوباره بافت این قسمت رو شروع کنم. پس 1 2 3 4 تا زنجیره، 3 تا برای پایه بلند و یه زنجیره برای فاصله. میام این پایه رها، داخل پایه بعدی و یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره، یه پایه رها، پایه بعدی. دوباره یه تک زنجیره، یه پایه رها، پایه بعدی. یه تک زنجیره، این پایه رها، پایه بعدی. به همین ترتیب تا انتها من به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم، میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. حالا دیگه در انتهای کار، چون این کلاه کلن کوتاه بافته میشه به این شکل، میام در انتهای رج پایه های معکوس میزنم. پس یه تک زنجیره میزنم، پایه معکوس کوتاه. میام به این شکل، حالا بر میگردم به سمت راست، به چپ نمیرم. میام اینجا به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه. میام روی پایه بلند میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. میام توی این فاصله تک زنجیره یک پایه کوتاه. دوباره میام روی پایه بلند و یک پایه کوتاه. میام این داخل یک پایه کوتاه. میام روی پایه بلند یک پایه کوتاه. میام روی تک زنجیره یک پایه کوتاه. روی پایه بلند یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب من تا انتها بافتم. ببینید به این قسمت رسیدم. میام اینجا به این شکل میگیرم و یک بست میزنم به این حالت و بعد نخم رو کات میکنم و میام از این قسمت عبورش میدم و کار من تموم میشه. خب ببینید دوستان، نخ رو کات کردم، میام از پشت کار به این شکل میگیرم و عبورش میدم و حالا نخ رو میام
از پشت کار داخل پایه پنهانش میکنم. این قسمت نخم به همین شکل یه مقداری نخ رو میکشم و این قسمت پنهانش میکنم و کار من به این قشنگی و زیبایی تموم میشه. به این شکل.